جانم فاطمه بی خودی نیست. امام صادق علیه السلام بود من ادرک فاطمه فقد ادرک لیلة القدر. هر که فاطمه رو درک کنه شب قدر رو درک کرده. فاطمه جانم فاطمه جانم به بهانه حدیث کسان امشب گدای توییم بیبی جانم. فقال جبرائیل یا رب اتأذن لی ان انبت الی الارض لاکون معهم سادسا. فقال الله نعم قد أذنت لك فهبت الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله العلي الأعلى يقرئك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنيا ولا أرضا مدنيا ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئا ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم. وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله. جبرئیل اجازه گرفت فرود اومد خدمت رسول خدا رسید عرض ادب کرد عرض داشت خدا سلامت میرساند. فرمود ارچا فریدم به خاطر شماست به منم اجازه داده بیام با شما باشم. یا رسول الله آیا شما بهم اجازه میدید یا نه؟ با این که از خدا اجازه گرفته تا رسول خدا اجازش نده وارد نمیشه. سیدا بچهای فاطمه اونا نجیبا اجازه که نگرفتن هیچ هیزم آوردن در خانه فاطمه آتش زدن. هنوز در سوخته بود مادرتون بین در و دیوار صدای نالش بلند شد بابا. هكذا يفعل بأبيك و ابنتك. بابا ببین با دخترت چه کردن. از لگت سران بیت مرتضی را در شکست هم پسر مقتول شد هم پهلوی مادر شکست. کار فاطمه رو به جایی رسوندن. صدا زد فز منو بگیر به خدا محسنم و کشدن. زهرا